سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدواریم که هر جا که هستید خوب و سلامت باشید. ما امروز اومدیم به میدون ونک، یکی از قدیمی ترین و معروف ترین میدون های تهران و میخوایم با همدیگه بریم و حال و هوای این منطقه از شهر تهران رو تو این روز سرد زمستونی ببینیم. امروز هم چهارشنبه اول فوریه است و ساعت هم حدود 12 ظهره. میدون ونک یکی از قدیمی ترین میدون های تهرانه که میتونیم بگیم که یکی از مناطق شمالی تهران هم به حساب میاد. خیابون ولیعصر از وسط این میدون میگذره. همین خیابونی که الان داریم میبینید قسمت جنوبی میدون ونکه که خیابون ولیعصره. اگه خیابون ولیعصر رو از میدون ونک به سمت شمال بریم به پارک وی و میدون تجریش میرسیم. این طرف هم که داریم میبینید به بولوار نلسون ماندلا یا همون جردن میرسیم که حتما در آینده تصمیم داریم که از منطقه جردن هم که یکی از مناطق لوکس تهرانه یه ویدیو بگیریم تا شما اون منطقه رو هم ببینید. اینم به به دیگه حلیمه که اگه میگم به به چون من خودم خیلی حلیم دوست دارم. جاتون خالی. حالا نمیدونم شما حلیم دوست دارین یا نه.
منطقه ونک بیشتر یه منطقه تجاریه. این منطقه پر از شرکت و اداره و سازمان دولتی و فروشگاه و مرکز خریده و روزها خیلی شلوغ و پر رفت آمده، ولی شبها دیگه از ساعت 7 شب تقریبا به بعد اینجا خیلی خلوت میشه. مثلا اگه روز به اینجا بیاین خیلی به سختی میتونید جای پارک پیدا کنید، ولی شب دیگه از ساعت میتونم بگم 7 شب به بعد دیگه هر جایی که دلتون بخواد دیگه جا پارک هستش. ما الان اومدیم به این طرف خیابون و داریم دوباره برمیگردیم به سمت میدون ونک که بریم به خیابون ونک و اون خیابون هم بهتون نشون بدیم. چاقوی آشپزخونه، ناخنگیر، تیغ، جیله، گلدراش بسکار. آشپزخونه، چاقو، بیمه، دوباره این قسمت میدون ونک هم بهتون نشون بدم. میدونم که خیلی هاتون
از این میدون خاطره دارین و دوست دارین که دوباره این میدون رو ببینید. منطقه ونک بخوام بگم یکی از مناطق خوب و گرون تهران به حساب میاد. قیمت هر متر آپارتمان تقریبا یه آپارتمان قدیمی دیگه از متری 70 میلیون تومان هستش تا یه آپارتمان نوساز با امکانات خیلی خوب متری تقریبا 130 میلیون تومان که به دلار میشه هر متر مربع 1600 تا 3100 دلار. برای اجاره هم یه آپارتمان نوساز 120 متری 400 میلیون تومان سالانه پول پیش میخواست، با ماهی هم 30 میلیون تومان اجاره که به دلار میشه تقریبا برای یک سال 9500 دلار بدین با مان سپرده، با ماهی هم 715 دلار تقریبا با دلار 42000 تومان. اینجا هم یکی از معروف ترین مرکز خریدهای این منطقه است به اسم مرکز خرید آسمان که بریم با هم دیگه ببینیم. از نظر دسترسی بگم که این منطقه دسترسی فوق‌العاده خوبی داره. البته ایستگاه متروی نزدیک به اینجا نداره. نزدیکترین ایستگاه مترو به اینجا ایستگاه مترو حقانیه که باید سوار تاکسی شین و با حدود 5 دقیقه به اینجا برسین. ولی تا دلتون بخواد
تاکسی و اتوبوس تندرو اینا به این منطقه میاد و به راحتی میتونید از هر منطقه از تهران به اینجا بیاد. دوستای عزیزم خیلی ممنونیم که این ویدیو رو هم مثل بقیه ویدیوها دیدید. از حمایتی که از ما دارید واقعا ممنونیم. تنها اینجوری میتونیم از شما تشکر کنیم و اینو مطمئن باشید که قدر تک تک شما دوستان و مخاطبان رو میدونید. امیدواریم که از دیدن این ویدیو هم لذت برده باشید. ما سعی میکنیم که در آینده از شهرهای مختلف ایران هم براتون ویدیو بگیریم و فقط مختص به تهران نباشه. امیدواریم که هر جا که هستید شاد و موفق باشید. مواظب خودتون هم باشین چون برای ما خیلی ارزش دارید. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.